امروز میخوایم ما بریم محبوب ترین نقطه تهران و یه سرم بزنیم به 2 تا از معروف ترین و پاتوق ترین کافه ها. پاساژ ارگ، خیابون سعدآباد. داریم میریم به سمت میدون تجریش و خیابون ولیعصر. بچه تجریش یه روستای کوچیک و خیلی خوش آب و هوا بوده تو گذشته که قدمتش به 1000 سال و بیشتر هم میرسه که اسمش هم تجرشت بوده. خب خیابون ولیعصر قبل از انقلاب اسمش خیابون پهلوی بوده. در اوایل دهه 1300 در زمان رضا شاه پهلوی که اولین شاه پهلوی بوده ساخته شده. طولانی ترین خیابون خاورمیانه است به طول 18 کیلومتر که از میدون راه‌آهن شروع میشه و تا میدون منیریه، میدون ولیعصر، میدون ونک و میدون تجریش ادامه داره. بچه میدون ولیعصر قبل از انقلاب اسمش میدون ولیعهد بوده و میدون منیریه هم اسم خودش رو از یکی از زنای ناصرالدین شاه قاجار، منیرالسلطنه گرفته.
خب بچه‌ها اگه بخوام از قیمت‌ها براتون بگم، ما یه آیس لته، شیک پروتئین و یه کیک تیرامیسو سفارش دادیم. همه اینا رو هم شد 1,060,000 تومان. بچه‌ها نظرتون در مورد قیمت‌ها چیه؟ سیب سبز دوست ندارم. چرا؟ زرد و ترجیح میدم. گوشی توه؟ بله. بچه ما داریم میریم به سمت باغ فردوس. این ما رو می‌خواد ببریم. نظم دهنده یعنی چی؟ نظم دهنده چی؟ هر چیزی که تو بخوای، لباسات، لوازمات، کشو. نمیفهمم چیکار میکنن. مثلا تو بخوای لباسات مرتب باشه، خب میای از اینا میگیری بخش میکنی لباسات، تیشرتات تو این، مثلا چادرات تو این. آها.
بچه باغ فردوس هم برای زمان قاجاریه است که الان تبدیل شده به موزه سینما.
به امید روزای بهتر. خدافظ.